اگه یادتون باشه توی درس 38 با هم دیگه راجع به شرطی‌های نوع اول و دوم صحبت کردیم. اما ما یه شرطی نوع سومی هم داریم که توی این ویدیو می‌خوایم راجع به اون صحبت کنیم. سلام، من مهدیه نوری هستم. توی این ویدیو با هم می‌خوایم بریم سراغ درس 40 از کتاب گرامر نیوز و یاد بگیریم که چطور می‌تونیم از شرطی نوع سوم استفاده کنیم. Unit 40 If I had known, I wish I had known. بریم از شرطی نوع سوم با هم دیگه صحبت کنیم و ریگرت هایی که درباره گذشته‌مون داریم. اول این example situation رو با هم بخونیم. Last month Gary was in hospital for a few days. ماه پیش گری چند روزی توی بیمارستان بود. Rachel didn't know this. ریچل از این موضوع خبر نداشته. A few days ago they met by chance. چند روز پیش شانسی همدیگر رو میبینن. ریچل میگه If I'd known you were in hospital, I would have gone to visit you. من اگه میدونستم تو بیمارستان بودی که میومدم میدیدمت. ولی I didn't know so I didn't go to visit you. If I had known این آپاستروفی کوتاه شده فعل had هستش. This tells us that she didn't know before. در واقع شرطی نوع سومه. همونجوری که میبینین 2 تا بخش داره. بخش اولش if به اضافه past perfect had و شکل سوم داریم. If I'd known, if you'd done و بخش دوم حالا would و بعدش present perfect یعنی چی؟ would have شکل سوم فعل. پس توی بخش if had و شکل سوم داریم. توی بخش دوم would داریم have و شکل سوم داریم. طبق معمول شرطی نوع اول و دوم اگه if اول بیاد اینجا کاما داریم. اگه جای جمله ها رو عوض کنین دیگه وسطشون کامایی نداریم. I didn't see you when you passed me in the street. من تو خیابون از کنارم رد شدی ندیدمت. If I'd seen you, I would have said hello. اگه دیده بودمت سلام میدادم بهت. They didn't go out last night. اونا دیشب نرفتن بیرون. They would have gone out if they hadn't been so tired. اگه خیلی خسته نبودن دیشب حتما میرفتن بیرون. But they were tired. اما خسته بودن و خب بیرونم نرفتن. If you'd been looking where you were going, you wouldn't have walked into the wall. اگه نگاه می‌کردی کجا داری میری، نمیرفتی بخوری به دیوار. But you weren't looking. اما نگاه نمی‌کردی. The view was wonderful. View بی‌نظیر بود. I would have taken some pictures if I'd had a camera with me. اگه با خودم دوربین داشتم عکس می‌گرفتم. اما I didn't have a camera. اما دوربین نداشتم که. If I'd had. یه وقت این آپاستروفی رو با وود اشتباه نکنین. چجوری اینا رو از هم تشخیص بدیم؟ اگه آپاستروفی بود که بعدش فعل ساده اومده بود میفهمین که اون ووده. چون بعد از وود نمیتونین از شکل گذشته استفاده کنید. اما اگر آپاستروفی بود که بعدش یه شکل سوم اومده بود اونجا متوجه میشین که اون had. I'm not hungry. من گرسنه نیستم. If I was hungry I would eat something. اگه گشنم بود الان یه چیزی میخوردم. الان I wasn't hungry. گشنم نبود. If I had been hungry, I would have eaten something. اگه گشنم بود یه چیزی میخوردم. که گشنم نبود چیزی هم نخوردم. خیلی خوب. بریم پارت B. We do not say if something would have happened. همون جوری که تو شرطی اول و دوم گفتیم که will تو شرطی اول با if نمیاد. would تو شرطی دوم با if نمیاد. اینجا هم would have happened با if توی شرطی نوع سوم نمیاد. We use would in the other part of the sentence. would تو جمله بعد از if میاد. If I had seen you, من اگه دیده بودمت, I would have said hello. بهت سلام میکردم. هیچ وقت نمیتونین بیاین بگین if I would have seen you. اصلا. The short form apostrophe can be would or had. همینی که الان براتون توضیح دادم. If I'd seen. اینجا میفهمین که hadه چون بعد شکل سوم اومده. I'd have said. اینجا میفهمیم ووده چون بعدش فعل ساده اومده. خب پارت C. We use had done, had known, had been in the same way after wish. ما همینو بعد wish هم میتونیم استفاده کنیم. I wish something had happened. I'm sorry that it didn't happen. اما یه wish در واقع regret درباره گذشته. کاش که یه چیزی اتفاق افتاده بود که نیفتاد. I wish something hadn't happened. کاش که یه چیزی اتفاق نیفتاده بود که افتاده. دیگه نمیشه کاری براش کرد. مثل شرطی نوع سوم دیگه دیره. مثلا مثالی که الان زدیم گفتیم راجع به بیمارستان. من اگه میدونستم بیمارستان بودی میومدم میدیدمت الان که دیگه نمیتونم کاری بکنم که دیگه گذشته. I wish I'd known that Gary was ill. I would have gone to see him. کاش که من میدونستم این مریض بوده میرفتم میدیدمش. اما نمیدونستم و نرفتم. I feel sick.
حس می‌کنم حالم داره به هم می‌خوره. I wish I hadn't eaten so much. کاش که اینقدر نخورده بودم، اما خوردم دیگه، الان دیره. Do you wish you'd studied science instead of languages? آرزو میکنی که کاشکی به جای زبان مثلا علم خونده بودی؟ You didn't study. نخوندی که، دیره دیگه براش. I'm glad I saw him. خوشحالم که دیدمش. I wish I'd seen him. کاشکی میدیدمش. اینجا دیدمش اما اینجا ندیدم. کاشکی میدیدمش. یه regret، یه پشیمونیه درباره گذشته. We do not say wish would have. ما از wish با wish هم در واقع از would have استفاده نمی کنیم. The weather was cold. I wish it had been warmer. هوا سرده، کاش که گرمتر بود. نمیایم بگین I wish it would have been warmer. پس با if و با wish از would have شکل سوم استفاده نکنید. Compare would do and would have done. بیاین حالا این دوتا رو مقایسه کنیم. If I'd gone to the party last night, I would be tired now. اگه دیشب رفته بودم مهمونی، الان خسته بودم. I am not tired now. الان خسته نیستم. اینو یه دقتی بکنید. ما بهش میگیم mixed conditional به این. اگه دیشب رفته بودم، الان خسته بودم. اما if I'd gone to the party last night, I would have met lots of people. اگه دیشب رفته بودم مهمونی، اونجا کلی آدم میدیدم. اینا هر دوشون گذشتن. تموم شده. من نرفتم، کلی آدمم ندیدم. حالا بیاین would have, could have و might have. همونجوری که تو شرطی نوع دومم گفتم به معنیتون بستگی داره. If the weather hadn't been so bad, اگه هوا انقدر بد نبود, we would have gone out. میرفتیم بیرون. We could have gone out. میتونستیم بریم بیرون. We might have gone out. ممکن بود بریم بیرون. میرفتیم. میتونستیم بریم. ممکن بود بریم. فقط با معنی بازی میکنن این کلمات، وگرنه از نظر گرامری هیچ فرقی با هم ندارن. خب بریم سراغ تمریناتش. تمرین اول put the verb into the correct form. فعلا رو تو شکل درستشون استفاده کنید. 1. I didn't see you. من ندیدمت. If I'd seen you, اگه دیده بودمت, I would have said hello. بهت سلام میدادم. شرطی 9 3. 2. Sarah got to the station just in time to catch her train to the airport. سارا دقیقاً سر وقت رسید که سوار قطار شه بره فرودگاه. حالا if she'd missed the train, اگه قطار رو از دست داده بود که نداده, she would have missed her flight too. پروازش هم از دست میداد که نداده. 3. Thanks for reminding me about Lisa's birthday. مرسی که راجع به تولد لیسا بهم گفتی. I'd have forgotten if you hadn't reminded me. اگه بهم یادآوری نکرده بودی از یادم میرفت. 4. I didn't have your email address so I couldn't contact you. من ایمیلتو نداشتم واسه همین نتونستم بهت زنگ بزنم. If I had your email address, I would have sent you an email. اگه آدرس ایمیلتو اون موقع داشتم بهت ایمیل میفرستادم. 5. Their trip was okay. سفرشون اوکی بود. But they would have enjoyed it more. خیلی بیشتر لذت میبردن if the weather had been better. اگر که هوا بهتر بود. که گذشته است. هوا بهتر نبوده. اینا از سفرشون اونقدری که باید لذت نبردن. اما تموم شده. دیگه نمیشه کاری راجع بهش کرد. این ذهنی نیست با شرطی 9 2 اشتباهش نگیرینا. این یه اتفاقیه که افتاده. 6. Sorry we're late. ببخشید که دیر کردیم. Our taxi got stuck in traffic. تاکسیمون تو ترافیک گیر کرد. It would have been quicker if we had walked. اگه پیاده اومده بودیم زودتر رسیده بودیم. که نیومدیم، با تاکسی اومدیم، دیرترم رسیدیم. 7. Why didn't you tell me about your problem? چرا راجع مشکلت بهم نگفتی؟ If you told me, I would have tried to help you. اگه بهم گفته بودی من سعی می‌کردم بهت کمک کنم. 8. I'm not tired. من خسته نیستم. If I were tired, I'd gone home now. اگه خسته بودم الان میرفتم خونه. 9. I wasn't tired last night. من دیشب خسته نبودم. If I'd been tired, این دیگه راجع به دیشبه. شماره 8 راجع به الانه. شماره 9 راجع به دیشبه. واسه همینه که if کلازمون با هم دیگه فرق میکنه. اون شرطی 9 دومه تو سوال 8. تو سوال 9 شرطی 9 سومه. اگه خسته بودم last night دیشب, I would have gone home earlier. زودتر میرفتم خونه. که خب خسته نبودم. زودترم نرفتم خونه. خب بریم سراغ تمرین دوم. For each situation, write a sentence beginning with if. برای هر کدوم از این موقعیت‌ها یه جمله با if بسازین. مثلا 1. I wasn't hungry so I didn't eat anything. گشتم نبود چیزی نخوردم. If I'd been hungry, I would have eaten something. اگه گشتم بود یه چیزی میخوردم. 2. The accident happened because the road was icy. تصادف اتفاق افتاد چون جاده یخزده بود. If the road hadn't been icy, the accident wouldn't have happened.
اگه جاده یخزده نبود تصادف اتفاق نمی افتاد. تو گذشته متاسفانه جاده یخزده بوده، تصادف هم اتفاق افتاده. دیگه نمیشه کارش کرد، فقط regret، پشیمونیه. 3. I didn't know that you had to get up early, so I didn't wake you up. نمیدونستم قرار زود بیدار شی، واسه همین بیدارت نکردم. اما اگه میدونستم if I'd known that you had to get up early, I would have woken you up. اگه میدونستم که قرار زود بیدار شی، خب بیدارت میکردم، که نمیدونستم و نکردم. 4. Unfortunately, I lost my phone, so I couldn't call you. متاسفانه من گوشیمو گم کردم، نتونستم بهت زنگ بزنم. If I hadn't lost my phone, I'd have called you. اگه گوشیمو گم نکرده بودم بهت زنگ زده بودم. 5. Karen wasn't injured in the crash. Karen توی تصادف هیچیش نشد. Because fortunately she was wearing a seatbelt. چون خوشبختانه کمربندشو بسته بود. اما if Karen hadn't been wearing a seatbelt, she would have been injured or she could have been injured. اگه کمربندشو نبسته بود ممکن بود که صدمه ببینه. 6. You didn't have any breakfast. اصلا صبحونه نخوردی. That's why you're hungry now. به خاطر همینه که الان گرسنه ای. If you'd had some breakfast, you wouldn't be hungry now. اگه که صبحونتو خورده بودی الان گشنت نبود. این گفتم بهتون میکس کندیشناله. سمت ایفش شرطی نوع سومه، سمت دومش شرطی نوع دومه. یعنی اگه یه کاری رو گذشته کرده بودی الان این اتفاق نمی افتاد. 7. I didn't get a taxi because I didn't have enough money. من تاکسی نگرفتم چون پول کافی نداشتم. اما if I'd had enough money, I would have gotten a taxi. اگه پول کافی داشتم حتما تاکسی میگرفتم. 8. Dan didn't do well at school. Dan خیلی پرفورمنس و عملکرد خوبی تو مدرسه نداشت. So he couldn't go to university. واسه همین نتونست بره دانشگاه. If Dan had done well at school, he could have gone to university. اگه خوب عمل کرده بود توی دبیرستان میتونست بره دانشگاه. که خوب عمل نکرد، دانشگاه هم نرفت. Exercise 3. Imagine that you are in these situations. فرض کنین که شما توی این موقعیت ها هستین. For each situation, write a sentence with I wish. حالا میخواین جمله با I wish بنویسین. مثلا number 1. You've eaten too much and now you feel sick. خیلی غذا خوردین الان حالتون داره به هم میخوره. I wish I hadn't eaten so much. کاش که اونقدر نخورده بودم. این یه ریگرت برای گذشته چون دیره دیگه و من اونقدر خوردم. 2. When you were younger, وقتی جوان‌تر بودی, you never learned to play a musical instrument. هیچ وقت یاد نگرفتین که یه آلت موسیقی رو بزنید. Now you regret this. الان پشیمونین. I wish I'd learned to play a musical instrument. کاش که یاد گرفته بودم یه چیزی بزنم. 3. You've painted the gate red. شما دروازه ورودی رو قرمز کردین. Now you think it doesn't look good. الان فکر می‌کنین خوب به نظر نمیاد. Red was the wrong color. Red رنگ اشتباهی بود. قرمز رنگ غلطی بود. I wish I hadn't painted it red. کاش که قرمزش نکرده بودم اما الان دیگه دیره ها، قرمزش کردم. 4. You decided to travel by car but the journey was long and tiring. شما تصمیم گرفتین با ماشین برین اما سفرتون طولانی و خسته کننده شد. Going by train would have been better. اگه با قطار میرفتین بهتر بود. I wish we had gone by train. کاش که با قطار رفته بودیم که نرفتیم. 5. Last year you went to New York with a friend. پارسال با دوستتون رفتین نیویورک. You didn't have time to do all the things you wanted to do. وقت کافی برای انجام همه کارهایی که می‌خواستین بکنین نداشتین. چی میگین؟ I wish we'd had یا we had more time. کاش که وقت بیشتری داشتیم. 6. You moved to a new flat a few months ago. چند ماه پیش رفتین یه فلت جدید. Now you don't like your new flat. حالا فلت جدیدتون رو دوست ندارین. You think that moving was a bad idea. فکر میکنین که خیلی ایده بدی بود که موو کردین. چی میگین؟ I wish I had stayed in my old flat. کاش که تو همون ساختمون قبلی مونده بودم. خب رسیدیم به پایان درس 40. توی این درس با هم دیگه از شرطی نوع سوم و ریگرت های گذشتمون گفتیم. هر سوالی راجع به این گرامر دارین حتما پایین همین ویدیو ازم بپرسید. بریم سراغ درس 41.